حوری فرزند شفیع محمد شما را به عقد جمال الدین فرزند عبدالله با مهریه 100,000 روپیه آیا وکیل هم؟ وکیل؟ آیا وکیل هم؟ بله وکیل. باقی رها کیوں جانے خواہش کرے تو دل لگی. دارم میگم کجا رفته بودی دختر؟ با من بود. من کاری به تو ندارد. ولی من دارم، چون دیگه من و آبروی شما به هم محرم شدیم. برو گم شو بیرون. بابا استرس داری؟ جمال هیچ وقت پامو تو این اداره ها نذاشته بودم. بعد الان روی نیمکتشون هیچ وقت فکرشم نمی کردم تو زندگیم به همچین جایی برسم. منم فکرشو نمی کردم هوری. ولی چی کار کنیم؟ بخوایم با هم بریم باید از همینجا اجازهشو بگیریم. بدون اجازه من نمیتونم با خودم ببرمت. هوری اونطوری که من و تو اینجا با همیم اونجا نمیتونیم باشیم. ولی اگه بریم اونجا و ازدواج کنیم هیچ کس برامون ارزش قائل نمیشه. کل عمرت به عنوان دختر فراری انگشت نما میشی. هنوز وقت هست هوری. یه بار دیگه فکر کن. جمال چرا هی بهم میگی فکر کن؟ تو هم داری همین کارو میکنی؟ برای چی باید فکر کنم؟ دیروز وسایلمو جمع کردم داشتم میرفتم. الان دست تو رو گرفتم و میرم. دیگه چی میخوام؟ فقط نمیخوام به اجبار باشه و هیچ دختری با میل قلبی نمیاد روی نیمکت بشینی. الان دارم به همه اون دخترایی که داستانشون رو توی روزنامه ها میخوندم فکر میکنم. به اون دخترایی که فرار کردن و ازدواج کردن. راستش جمال من همیشه این کارو بد میدونستم. فکر میکردم آخه مگه میشه که به خاطر یه پسر پدر و مادر تو که انقدر با عشق بزرگت کردن و ول کنی و بری؟ مگه چی؟ تو اون پسر دیدن که پدر و مادرشونو به خاطرش ول کردن و رفتن. ولی الان میفهمم دخترها پدر و مادرشونو ول نمیکنن. پدر و مادر و بچه هاشونو ول میکنن. انقدر تنهاشون میذارن که مجبور میشن با یه نفر سومی فرار کنن و برن.
جمال، مدرک حاضرن. شما 2 نفر باید با هم برید پیش قاضی. جمال، بچه هم اومدن. باید برگردن برن سر کار. اونجا تو رستورانم کسی نیست، همه اینجا. بریم. اسم شما؟ هوری. هوری؟ بله، فقط هوری. اسم پدرتون؟ اسم پدرتون؟ شفیع محمد. شفیع وقتی تماس تو رو جواب نمیده میاد مال منو جواب بده. گوشیشم خاموش کرده. آره شفیع، کل دانشگاه و زیر و رو کردم، نیست که نیست. کسی هم که ازش خبری نداره. چقدرم زشته که آدم پاشه بره پیش همه از دخترش بپرسه. به من چه ربطی داره؟ نمیتونستم که تو خونه زندانیش کنم. بعدم اون برای منم تره خورد نمیکنه. این همه سال با هم همینطوری بوده دیگه. بعد چطوری امروز جلوشو بگیرم؟ از تو هم دیگه حرف شنوی نداره. هوری فرزند شفیع محمد شما را به عقد جمال الدین فرزند عبدالله با مهریه 100,000 روپیه در می آورم. آیا وکیل هم؟ من خیلی از قیصر میترسم شفیع. همه کاراشو ول کرده افتاده دنبال این. از صبح 2 بار زنگ زده پرسیده که هوری کجاست. از خونه که نرفته بیرون. اگه یه وقت با اون پسر ببینتش معلوم نیست چی کار کنه. میتونه شفیع؟ چرا نمیتونه؟ اونا به خاطر آبروشون هر کاری میکنن، ما هم که بهشون اجازه دادیم. من نمیخوام نگرانت کنم شفیع، ولی یه حس عجیبی دارم. اینطوری که این دفعه رفته فکر نکنم دیگه برگرده. من کاری به تو ندارم. بهتر خودتو نندازی وسط. ولی من دارم. حرف منم مهمه.
2 روز پیش خودم نشوندمت، حالا اومدی واسه من شاخ شدی؟ آره پسر؟ یادت رفته کی هستی؟ نه آقا، من گذشتم و یادمه. حرمتتونم نشکستم، همینجوری هم سرمو ننداختم بیام اینجا. حتما حرف مهمی دارم. ببین، اون روز اومدی و محترمانه حرف زدی، واسه همین جواب تو دادم. ولی اگه آبرو حالیت میشه همین الان دمتو بذار رو کولت و برو. آقا آبرو حالی میشه که تا اینجا اومدم. اگه از اینجا برم بی آبرویه. بله، وکیلید. حوری فرزند شفیع محمد. جمال الدین فرزند عبدالله، عقد شما جاری است. آیا وکیلم؟ بله وکیل. दिल में आग है ये कैसी तू लगा गया, मेरे अश्कों को भी रोना भया गया. दिल में आग है ये कैसी तू लगा गया, मेरे अश्कों को भी रोना भया गया. दुनिया में क्या बाकी रहा, क्यों जाने ख्वाहिशें करे तू दिल लगी की. सुन साया तेरे इश्क दिया खैरा मंदियां, सुन साया तेरे इश्क दिया खैरा मंदियां. साया तेरे इश्क दिया खैरा मंदियां. सुन साया तेरे इश्क दिया खैरा मंदियां. सुन साया तेरे इश्क दिया खैरा मंदियां. خیلی خوشگله. زبیده اینو ببین. برای عروست چطوره؟ خوبه مادر جان. خوب نیست، خیلی خوبه. همچین کار دست دیگه تو بازار پیدا نمیشه. میبینی مامان خیلی هم مفته، فقط 5000 روپیه است. از جایی دزدیدی آوردی؟ نه خانم کوچیک، از جایی ندزدیدم. نه بابا، این بدبخت 2 ساله که داشته برای دخترش میدوخته. دختر قبل از ازدواج فرار کرده. این بیچاره هم داره پول جمع میکنه پیداش کنه. نه مادر جان، این لباسو ول کنی. من همینطوری پولشو بهش میدم. چرا؟ این لباسو میخواد چیکار؟ مگه حالا دختره برمیگرده؟ نه مادر جان، چطوری لباسه دختر فراری رو بدم عروسم بپوشه؟ حالا مگه پوشیده بوده زبیده؟ فقط به نام اون دوختتش. ولی بازم به دلم نیست، شگونم نداره. ول کن زبیده، ول کن این حرفا رو، من خوشم اومده. پیراهنشم نشونم بده. بازش کن. الان داریم کجا میری؟ الان داریم کجا میری؟ شیرینی عروسیمون.
بخور. چیزی از گلوم پایین نمیره. منم نمیتونم چیزی بخورم. پس چرا اینقدر سفارش دادی؟ عروسیمونه ها. نباید خسیس بازی در بیارم. یادته توی همین هتل به این پیشنهاد دادی. حالا باورت شد که ازدواج کردیم دیگه؟ من از اولش هم مطمئن بودم که تو با هم ازدواج میکنی. جدی؟ باشه. هیچ وقت فکرشو نمی کردم که اینطوری شه. هوری، دیگه باید باور کنی. دیگه باید دوتامون باور کنیم که زن و شوهریم. حالا تو هم یه چیزی بخور دیگه، وگرنه قطارمون دیر میشه. به جز لباسی که از نیوشا گرفتم هیچی با خودم نیاوردم. مامانم تا خونه یه اونم میره. الان فکر کردی ناراحت شدم و از خونه اومدم بیرون. البته من ناراحت شدم که از خونه بیرون اومدم. فرار نکردم. میدونی جمال، من از اون کارایی که دخترهای دیگه موقعی فرار کردن نکردم. مثلا پول برمیدارن، طلا برمیدارن، من هیچی بر نداشتم. حتی کارت پولم هم گذاشتم همونجا بمونه. کار خوبی کردم نه؟ دارم باهات حرف میزنم. آره خوب کردی. البته یه مقدار پول نقد به خودم آوردم. 20,000 روپیه داشتم، همونو آوردم. با خودم گفتم تو پولی داشته باشی یا نه، حالا محض احتیاط با خودم بیارم دیگه، تو را به دردمون میخوره. حالا تو چه فکری داری؟ کی و کجا بگیم که این اتفاقها افتاده؟ گوشیم هم خاموشه. اونا تا شب منتظر میشن. بعدش دارم فکر میکنم وقتی تو قطار نشستیم بهشون یه پیام میدم. اینو نمیگم که کجا و چطور دارم میرم. فقط اینو میگم که با تو هستم. اونا هم منتظر نباشن. اونا هم تو همین شهر دنبالم میگردن. بعد وقتی رسیدیم اونجا یه ذره صبر میکنیم، بعد همه چی رو بهشون میگیم. اگه اون آدم احمق تا اونجا اومد و سر و صدا به پا کرد چی؟ جمال تو که آدم داری. اون قیصر تو آدم داری دیگه نه؟ خود من تنها براش بسه. اون تا اونجا نمیاد، ولی اینجا خیلی خیلی گرد و خاک به پاهم میکنه. به پدر و مادرم توهین میکنه. ولی تقصیر خودشونه که همچین بلایی سر دخترشون آوردن. اگه میمردم بهتر بود. پدر و مادرم هم یه بار اذیت میشدن و تمام. این پدر و مادرامون با همون چی کار میکنن؟ اول انقدر با عشق و محبت بزرگ میکنن، بعدش به اسم آبرو میدنمون دست یکی دیگه. بعدم باید یه عمر ذلت و خواری بکشیم.
واقعا ببخشید. واقعا ببخشید. شیرینی عروسیمونو خراب کردم. خب پس اگه اینا رو نمیخوری همه رو پک کنیم ها. تو را به دردمون میخوری. ما نمیریم. ما روستای من نمیریم. ما روستای من نمیریم. پس کجا میریم؟ خونه شما. ببینم یعنی چی؟ از اینجا میریم خونه شما. زدی به سر جمال؟ نه، خیلی فکر کردم و این تصمیم رو گرفتم. باشه، اونجا بریم چی کار کنیم؟ بهشون میگیم که ما عقد کردیم. اونا هم بغلت میکنن. نه، دعوام میکنن، داد میزنن، کتکم میزنن و ممکنه حتی بکشنم. خب پس چی؟ بی خیالش شد جمال. این فکرت به دردمون نمیخوره اصلا. پس برای چی اینقدر ناراحتی؟ از یه ذره گریه زاری من ترسیدی؟ جمال اینو بدون که اونی که با عزت و احترام از خونه باباش میره خوشحاله، نه من. هوری، ما عقد کردیم، گناهی نکردیم که بخوایم قایم شیم. بهت گفتم این ایدت به دردمون نمیخوره. یه بلوایی میشه که هممون آبرومون میره و بس. دروغه که آبرو بره، نه حقیقت. مثل اینکه تو دیوونه شدی جمال. حس میکنم پشیمون شدی از اینکه عقدم کردی. نه، جرأت پیدا کردم. تا چند لحظه پیش واقعا خیلی ترسیده بودم، ولی الان نه. هیچی درست نمیشه. هیچی درست نمیشه. دور برمون انقدر جار و جنجال میشه که نمیذاره صدای همدیگر رو بشنوی. برای چی تا اینجا با من اومدی؟ از عشق من یا از تنفر بابات؟ بازم همون سوال. اگه منو دوستم داری باید کنارم وایسی. جمال واسه چی متوجه نیستی؟ مشکلات بیشتری برای بابام پیش میاد. من اونا رو شناختم. بابام نمیتونه جلوشون وایسه جمال، چون زیر سایه اونا بزرگ شدی. الان که بهونه داری که دخترم از خونه فرار کردی. اگه برگردیم چه جوابی میخواد بهشون بده؟ چی بگه آخه؟ چه نیازی داره بگه؟ ما باشون حرف میزنیم بعد با همون دعوا میکنن. جمال تو اگه میخوای اینجا بمونی حتما بمون، ولی منو ببر روستاتونو برگرد. تو این دعواهای خانوادگی نمیشه آبروداری کرد جمال. هوری، من تو این شهر نمیمونم. ما میریم روستا، ولی بعد از این دعواها. من نمیخوام درگیر این دعوا بشم تو موقعیتی که الان من گیر کردم. هر کی دور و برمه با هم دعوا میکنه. تو گیر نکردی. من پیشت وایسادم. لطفاً هوامو داشته باش. برای این رابطه مجبوریم بجنگیم، وگرنه تا عمر داریم برای هم غریبه میمونیم. من حاضرم هر سختی رو به جون بخرم و تو رو داشته باشم. تو برام دختری نیستی که فرار کرد و عروسم شد. هر چقدر از هم مخفی کنی، ولی حتما این ترس رو داریم که یادت گفتی قهرمانت مرد؟ بذار قهرمان دخترت زنده بمونه.
کجا رفته بودی؟ دارم میگم کجا رفته بودی دختر؟ با من بود. من کاری به تو ندارم. بهتر خودتو نندازی وسط. ولی من دارم. حرف منم مهمه. 2 روز پیش خودم نشوندمت، حالا اومدی واسه من شاخ شدی؟ آره پسر؟ یادت رفته کی هستی؟ نه آقا، من گذشتم و یادمه. حرمتتونم نشکستم. همینجوری هم سرمو ننداختم بیام اینجا. حتما حرف مهمی دارم. ببین، اون روز اومدی و محترمانه حرف زدی، واسه همین جواب تو دادم. ولی اگه آبرو حالیت میشه همین الان دمتو بذار رو کولت و برو. آقا آبرو حالی میشه که تا اینجا اومدم. اگه از اینجا برم بی آبرویه. چون دیگه من و آبروی شما به هم محرم شدیم. چرا مزخرف میگی؟ گفتم گم شو برو بیرون. برو گم شو بیرون. بابا این سند محرمیتمونه. برای همینه که الان جلوتون وایسادم. آدم بی غیرت، همینجا زیر خونم دفنت میکنم. فهمیدی چی شد؟ بابا ولش کن، اون هیچ تقصیری نداره. خودم باهاش فرار کردم. اون بود که دستمو گرفت و کشوندتم اینجا. شفی دخترته، به خاطر من ببخش. این دختر منه؟ باورم نمیشه این دختر منه. نمیتونه دختر من باشه. نمیتونه. منم باورم نمیشه که شما این کارو با هم کردی. بابا شما همچین انتقام بزرگی؟ من مجبور بودم ولی تو دشمنم شدی. چه اجباری داشتی؟ ها؟ چه اجباری داشتی؟ مگه تو دوراهی مرگ و زندگی وایساده بودی که دخترتو قربونی کردی بابا؟ باید قبل از اینکه همچین غلطی میکردی قربونیت میکردی. حداقل اینطوری آبروی بابات حفظ میشد. الان نه تو آبرو داری نه اون. کاری بود که برات نکنه؟ ناز، ادا، اطفار، عشق، محبت، دوستی، اعتماد، اطمینان، همه چی بهت داد. بعد تو اینطوری جوابشو دادی؟ وقتی میخواست همه چی رو ازم بگیره اصلا برای چی داد؟ بابا این اتفاقایی که افتاده هیچ وقت فکرشو هم نمی کردم. دیگه ازدواجمو که اصلا باورم نمیشه بابا. روز من با شما شروع می شد و با شما تموم می شد. بابا من از شما فرار نکردم، از خودم فرار کردم. از اون ایدئالگرایی فرار کردم که شما رو توش برای خودم قهرمان کرده بودم بابا. از اون عزت و آبرو فرار کردم که پدرمو گرفت. باش، اگه تو اینو میخوای که من یه عمر جلوی آدما غار و خفیف بشم و تو سری خور
پس برو. وای نسا، برو. برو. باشه. اگه شما هم میخوای که من همیشه سرم جلوی بقیه خم باشه. باشه، بشین و ببین آخرش کجاست. اونا رو صدا کن و مرگم رو ببین بابا. باشه. بهشون جواب منفی میدم. ولی تو هم باید اینو ول کنی. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.